امشب دعوتم کنسرت رضا پیشرو، بیاین با هم بریم. رضا پیشرو واسه کسایی که نمیشناسن خب قدیمیه و جزو بنیانگذارای رپ فارسی زیرزمینی بود. یادتون باشه 021 سامت، این گروه ها رو یادتونه بچه‌ها؟ وای کل نوجوانیمو با آهنگای رضا پیشرو واقعا گذروندم و عاشق آهنگ نیلوفر آبیشم. اصلا بعد از 14 سال هنوز گوش میدم و خیلی دوست دارم. شما بهم توی کامنت ها بگین کدوم آهنگشو بیشتر دوست دارید. میخوام بردارم بچه‌ها. اینم از عینکی که حالا نمیدونم بزنم یا نزنم، واقعا دو دلم. با عینک کلا زیاد راحت نیستم، اونم واسه شب. ولی خب بامزه شد. آره بزن بریم. لیتس گو. اما بدون تو شما فقط میکردم بارمانانه زندان و سر رفی دودم آزاد شده با سر سبی تو کارگاه ها میکردم تو حال تو کمی از شما یه شکرت نکشم بیرون بده